وقتی این خونه به اسم ما بشه بعد اون تو میتونی. یعنی به خاطر طمع شما حالا هنوزم بالا سر من سوار باشه؟ نه رسول احمد، این ممکن نیست. نه خیر، تو فقط به حمزه بگو اون حالا رو ول کنه. ول میکنه بهش میگم. نه خیر، اونو طلاق بده. طلاقم میده. داری با من بازی میکنی؟ آره دارم بازی میکنم شهناز، اما با تو نه. این بار با یه بازیکن بیرونی. وای بر من باورم نمیشه. به نظر من صبور باش، این بار برای انجام کارمون دیر نمیشه. تو میخوای حاله رو بیرون کنی؟ بیرون کن، هیچکی بهت هیچی نمیگه. اما من میدونم باید چی کار کنم و چه زمانی انجامش بدم.